امشب در 24 گزارش اختصاصی از پشت پرده مذاکرات مسقط. طرح 3 مرحله ایران برای حل مسائل هسته‌ای. عراقچی به ویتکاف گفته تهران حاضره در ازای امتیاز غنیسازی رو کاهش و اورانیوم غنی شده رو به کشور ثالث منتقل کنه. شکاف در حلقه مقامات نزدیک به ترامپ درباره موضع واشنگتن در قبال جمهوری اسلامی. نیویورک تایمز میگه کاخ سفید حمله قریب الوقوع به ایران رو برای مذاکره با تهران متوقف کرده. و دیپلماسی فعال روسیه در آستانه دومین دور مذاکرات آمریکا و ایران. تحویل نامه خامنه‌ای به پوتین توسط عراقچی همزمان با حضور امیر قطر در کرملین. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. این یک خبر فوری است. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. دونالد ترامپ رئیس جمهوری آمریکا دقایق پیش در پاسخ به سوالی درباره گزارش نیویورک تایمز گفته او عجله‌ای برای حمله به ایران نداره. رئیس جمهوری آمریکا با تاکید بر مذاکره و هشدار درباره گزینه‌های جایگزین گفته ایران نمیتونه سلاح اتمی داشته باشه. نیویورک تایمز پیشتر نوشته بود دونالد ترامپ طرح اسرائیل رو برای حمله به تأسیسات هسته ایران که قرار بود ماه آینده اجرا بشه کنار گذاشته و فعلا به جای اون راه دیپلماسی رو برای محدود کردن برنامه هسته‌ای تهران انتخاب کرده. من نمیگم که با حمله مخالفت کردم، فقط عجله‌ای برای انجام دادن این کار ندارم. ایران فرصت داره که کشور با عظمتی باشه. این گزینه اول منه. اگر گزینه دومی باشه فکر کنم برای ایران خیلی بد خواهد بود. فکر میکنم ایران مایل به گفتگوست. امیدوارم اونا بخوان گفتگو کنن. اگه این کار رو انجام بدم براشون خیلی خوب میشه. من میخوام ببینم که ایران در آینده شکوفا بشه. من مردم ایران رو میشناسم. اونا مردمان فوق‌العاده‌ای هستن. همیشه آدم‌های بسیار باهوش، بسیار پر انرژی و بسیار موفق بودن. نمیخوام کاری انجام بدم که به کسی آسیب برسه. واقعا این کار رو نمیخوام بکنم. اما ایران نمیتونه سلاح هسته‌ای داشته باشه. مسئله خیلی ساده است. همزمان منابع به ایران اینترنشنال گفتن جمهوری اسلامی در مذاکرات مسقط طرح 3 مرحله‌ای رو برای کاهش تنش‌های هسته‌ای و رفع تحریم‌ها به آمریکا پیشنهاد داده. عباس عراقچی این طرح رو که شامل کاهش غنیسازی به 3.67%، توقف کامل غنیسازی بالا، اجرای پروتکل الحاقی و انتقال اورانیوم غنی شده به کشور ثالثه در ازای دسترسی به دارایی‌های مسدود شده، لغو تحریم‌ها و جلوگیری از فعال شدن مکانیزم ماشه به استیو ویتکاف نماینده ویژه ترامپ ارائه داده. منابع گفتن این پیشنهاد با استقبال اولیه آمریکا مواجه شده. همکارم سمیرا قرایی از وزارت خارجه آمریکا با ما. سمیرا، چه جزئیات بیشتری میدونیم هم در مورد گزارش نیویورک تایمز و هم در مورد طرح پیشنهادی عراقچی به ویتکاف؟ فرداد، ابتدای اجازه بده نگاه بیاندازیم به همین صحبت‌هایی که دقایقی پیش آقای ترامپ انجام داده. امروز میزبان خانم ملونی بود، نخست وزیر ایتالیا، و فکر می‌کنم همچنان احتمالاً جلسه دو جانبه‌شون صحبت‌هاشون در جریان باشه در رابطه با گزارشی که شب گذشته به وقت ما اینجا در واشنگتن منتشر شد در نیویورک تایمز و حاکی از این بود که اسرائیل طرح و برنامه‌ای داشته برای حمله به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی و آقای ترامپ باهاش مخالفت کرده و پیش از انجام اون در واقع ایالات متحده به گویی از اون انصراف داده. این گزارش منتشر شد در این نشستی که آقای ترامپ با خانم ملونی داشت. راجع به این گزارش از آقای ترامپ پرسیدند و گفت که من ازش بیرون نیامدم یا در واقع منصرف نشدم، بلکه عجله‌ای برای انجامش ندارم و بقیه صحبتاشو تا یه حدودی شنیدیم. در ادامه همین صحبتایی که شنیدیم راجع به برجام هم صحبت کرد، راجع به توافقی که در دولت اوباما تصویب شد. آقای ترامپ میگه که یک مشکل عمده‌ای که برجام داشت این بود که خیلی زود تمام میشد و راه بسیار روشنی رو جلوی جمهوری اسلامی قرار میداد که بخواد به سلاح هسته‌ای دست پیدا بکنه. در واقع اون مشکلی که برجام داشت الان از نظر آقای ترامپ این بود که تاریخ انقضا داشت و معتقده که داریم راجع به کشورهایی صحبت میکنیم که عمرهای طولانی دارند و توافق‌هایی که با این کشورها امضا
میشه باید توافق‌های طولانی باشه که زود تاریخ انقضا نداشته باشن. این چیزهایی بود که به نظر میرسه الان مد نظر آقای ترامپ هست. البته توضیح نداد که اون توافقی که خودش مد نظرش هست چه تفاوت‌های عمده‌ای با برجام داره. اما اون گزارش رو اگه بخوایم یک نگاه جزئی‌تری بهش بیاندازیم، 4 تا نویسنده داره اون گزارش و با منابع مختلف از اسرائیل، از ایالات متحده صحبت کردن، منابع اطلاعاتی، منابع امنیتی، و اینطور میگن که از زمانی که آقای ترامپ وارد کاخ سفید شده بحثایی بوده، طرحهایی رو دولت نتانیاهو ارائه داده، مقام‌های نظامی اسرائیل به دولت ترامپ راجع به صحبت شده. یعنی تمامی اعضای کابینه آقای ترامپ که درگیر مسائل نظامی و امنیتی هستند این طرحهای اسرائیل رو رعایت کردند، طرحهایی که مشخصا راجع به حمله خود اسرائیل به جمهوری اسلامی و کمک نظامی میخواد از ایالات متحده در تمامی مراحلش، هم حملاتی که پیشنهاد داده بودن نیازمند کمک ایالات متحده بوده. از جمله این بوده که مثلا کماندوهای اسرائیلی وارد خاک ایران بشن، وارد تأسیسات زیرزمینی بشن، همراه با اون کارزار حملات هوایی هم باشه. به این نتیجه میرسن که این بسیار زمان میبره آماده کردن کماندوها. میرن به سراغ طرحی که مبنی بر حمله هوایی گسترده است و در نهایت کابینه ترامپ به این نتیجه میرسه که این حمله تأثیری نخواهد داشت، بریم سمت توافق، که حالا شنیدیم آقای ترامپ هم میگه که اون حمله نظامی رو براش عجله نداره. اما تحول دیگر گزارش اختصاصی خودمون هست که الان راجع به مسقط میدونیم که طرحی رو آقای عراقچی با آقای ویتکاف ارائه داده. آقای ویتکاف هم از این طرح خوشنود بوده. در 3 گام اول این هست که موقت جمهوری اسلامی بیاد غنیسازی 60% رو متوقف بکنه، در ازاش اجازه فروش نفت رو پیدا بکنه. مرحله بعدیش این باشه که بیاد به کل غنیسازی در سطح 60% رو متوقف بکنه، پروتکل الحاقی رو اجرا بکنه، به بازرسان اجازه بازرسی بده و در ازای اون ایالات متحده کاری بکنه که اروپایی‌ها مکانیزم ماشه علیه جمهوری اسلامی فعال نکنند. گام آخر که گام مهمی هست و از سمت جمهوری اسلامی خواستش مطرح شده اینه که هر گونه توافق بره در کنگره تصویب بشه. دفعه پیش در دوران برجام این اتفاق نیفتاد. آقای اوباما با آنچه که حالا برجام اسمش به عنوان یک تریتی برخورد نکرد، به عنوان یک توافق اجرایی اکزیکیوتیو اگریمنت برخورد کرد که نیازی به تصویب کنگره نداشت. الان جمهوری اسلامی دنبال اینه که هر اتفاقی که میفته بره در کنگره تصویب بشه، به این خاطر که بدتر اتفاقی براش نیفته. فرداد ممنونم از تو سمیرا قرایی. در وزارت خارجه حین صحبت‌های سمیرا هم تصاویر زنده رو از بیرون در کاخ سفید می‌دیدید، جایی که بعد از پایان دیدار نخست وزیر ایتالیا جورجیو ملونی با دونالد ترامپ تا دقایق دیگه انتظار میره که او کاخ سفید رو ترک بکنه. کشور او طبیعتاً میزبان دور بعدی مذاکرات ایران و آمریکا خواهد بود. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی از واشنگتن، به ما پیوسته. آقای طالبلو، چطور می‌بینید گزارش نیویورک تایمز رو به طور خاص که ایالات متحده ظاهراً در آستانه یک حمله به جمهوری اسلامی به خاطر مذاکرات این حمله رو به تعویق انداخته؟ ممنونم از دعوتت فرداد خان. اگه راستش رو بخوای واقعا وقتی دیشب فکر کنم 9 یا 10 شب بود این خبر در نیویورک تایمز اول منتشر شده بود، بعداً تو بقیه رسانه ها چرخیده بود، زیاد شوک یا هول منو نگرفت. ببین چند وقت که خود دونالد ترامپ گفته بود تمام گزینه ها روی میزه. وقتی ما تو عملکرد ترم دوم دولت دونالد ترامپ ما نگاه کنیم در منطقه، در رابطه با جمهوری اسلامی، در رابطه با اسرائیل، در رابطه با تجهیزات دفاعی خودش، میبینیم واقعا تمام گزینه ها رو میزه، از دیپلماسی تا کارهای اطلاعاتی تا مثلا صادر یه سری تجهیزات دفاعی یا قطعات یدکی دفاعی، تا مثلا نیرو بردن در منطقه، تا مثلا حملات غافلگیر علیه شبه نظامی های مانند هوتی‌ها در یمن علیه جمهوری اسلامی. واقعا تمام گزینه ها روی میزه و گرچه میخوایم این رو یک نوع مشروعیت بدونیم که مثلا جمهوری اسلامی دونالد ترامپ از این 2 ماهی که خودش ارائه داده مثلا بگذره و بره به سمت یک حمله گسترده تر از طریق خود آمریکا، نه فقط از طریق اسرائیل، یا اینکه واقعا ایشون وفادار و علاقه‌مند به دیپلماسی باشه، فعلا معلومه که این 2 ماه دیپلماسیه. ولی چون 2 ماه دیپلماسیه به این معنا نیست که گزینه‌های
دیگر روی میز نیستن. بنابراین وقتی ما حرف این دولت رو با عملش سنگین سبک میکنیم و مقایسه میکنیم، میبینم واقعیتش اینه که آنچه که گفتن در عمل دارن پیاده میکنن. بنابراین این خبر دیشبی زیاد شوک و هول لیست به من به اصطلاح نداد. از نیویورک تایمز برسیم به گزارش اختصاصی خود ما اینجا در ایران اینترنشنال. چطور میبینید پیشنهاد عراقچی رو؟ اگه قراره مثلا برگردیم به تاریخ، اون پیشنهادی که شما فرموده یک منابع آگاه به اینترنشنال داده بود، خب خیلی شبیه اون قرارداد 2013 بین ایران و 5+1 ولی مخصوصا اون موقع مذاکرات مستقیم با آمریکا بود که در ژنو مانند مخفف JPOA یا برنامه اقدام مشترک بین 5+1 و جمهوری اسلامی بود. اگه ما یادمون باشه اون موقع 60% نبود، اون موقع 20% بود. همون بحث پروتکل الحاقی بود و همون بحث ارزهای جمهوری اسلامی که در یه سری بانک‌های خارج بلوکه شده بودن. یعنی این طرح به نظر من واقعا جاده صاف کنه یک قراردادیه که به نظر من، البته اگه چنین طرحی بیاد قبول بشه، عملی بشه، جاده صاف کنه یک قرارداد بسیار شبیه برنامه اقدام جامعه مشترک یا برجامه و به نظر من دام جمهوری اسلامی رو که فقط این سال سرنوشت ساز 2025 رو رد کنه، مکانیزم ماشه اسنپ بک رو در اتحادیه اروپا و شورای امنیت در نیویورک بگذره و سعی کنه مذاکرات با آمریکا رو به عنوان یک سپر انسانی علیه یک حملات گسترده یا محدود علیه تأسیسات هسته‌ای خودش از طریق اسرائیل یا آمریکا استفاده کنه. بنابراین اگه میخوایم خلاصه کنیم چنین قراردادی رو، اگه واقعا عملی بشه، وقت خریدن و بازگشت به عقبه. اما این آیا همون چیزی نیستش که آقای ترامپ به دنبالش بود که جمهوری اسلامی به سلاح هسته‌ای دست پیدا نکنه؟ واقعا اگر غنیسازی رو در سطح 3.67 نگه دارن و برخلاف برجام محدودیت زمانی هم نداشته باشه و همه آنچه که تا الان فراتر از 3.67 غنی کردن به کشور ثالث منتقل بکنن، آیا اون نگرانی از توسعه تسلیحاتی کنار نمیره؟ نه الزاماً. ببینید وقتی خود دونالد ترامپ داشت میرفت به سمت خارج شدن از برجام 2018 بین ژانویه تا می، یه سری رایزنی سیاسی بود با اتحادیه اروپا و به خصوص اون سه کشور انگلیس، فرانسه و آلمان که میگفتن موشک بالیستیک مشکل بسیار مهمه، بازرسان آژانس مشکل بسیار مهمه و اون به اصطلاح سانست ها، یعنی که کی واقعا این قرارداد لغو بشه. اگه واقعا مثلا 10 ساله نباشه، 15 ساله نباشه، 20 ساله باشه، ولی واقعا تا ابد چنین قراردادی بمونه، هنوز ما مشکلای مواجه میشیم با یه سری مشکلایی که برآمده از اینی که این کشور توانایی نه تنها غنی اورانیوم در خاک خودش داره، ولی داره اورانیوم رو غنی میکنه و به زمان اینکه خودش صلاح میدونه میتونه بازرسان رو از کشور اخراج کنه. و چون از اول مشکل این بود که چی هست در جمهوری اسلامی، در کجای این خاک اماکن نظامی همزمان اماکن هسته‌ای هستند، دقیقاً چقدر اورانیوم رو غنی کردن. این سوالا نه فقط سوالای واسه بازرسانه، سوالای اطلاعاتی، یعنی دوباره توپ رو میندازه تو میدان جمهوری اسلامی و اجازه میده به زمان مناسب واسه خودش برنامه به اصطلاح سیویل رو ببره به سمت یک برنامه نظامی. ممنونم از شما. بهنام طالبلو، پژوهشگر ارشد در بنیاد دفاع از دموکراسی در واشنگتن. همزمان با بحث مذاکره بین جمهوری اسلامی و آمریکا، عده‌ای از ایرانیان در آمریکا مقابل وزارت خارجه کشور دست به تحسن زدند و خواهان توجه به مسائل حقوق بشری در ایران در این مذاکرات شدند. خبرنگارمون اردوان روزبه از روبروی وزارت خارجه و محل این تحسن به ما پیوسته. اردوان، به کجا رسیده تحسن اونها؟ سومین روز این تحسن هستش. این تحسن روز سه‌شنبه آغاز شده
درست همزمان با مذاکراتی که ایالات متحده آمریکا با جمهوری اسلامی آغاز کرده که محورهای اساسی اون مسئله فعالیت هسته‌ای جمهوری اسلامی، مسئله ناامن کردن خاورمیانه توسط جمهوری اسلامی و استفاده از سلاح‌های دوربرد و حمایت‌های نیابتی هستش. دولت جمهوری اسلامی و ایالات متحده آمریکا بر سر میز مذاکره هستن و درست تقریبا میتونم بگم درست دیگه دومین جلسه حالا یا در روم یا در مسقط انجام خواهد شد. اما مسئله‌ای که مورد توجه بسیاری از ایرانی‌ها هستش اینه که در تمام این مذاکرات، به خصوص حتی مذاکرات قبلی هم که اینجا اتفاق افتاده، حتی در برجام در سال 2015، آن چیزی که مورد توجه جامعه جهانی قرار نگرفته رفتارهای خشن و بیرحمانه جمهوری اسلامی نسبت به شهروندان و نقض صریح حقوق بشر در ایران بوده. باید یادآوری بکنم که ایران یکی از بزرگترین کشورهایی هستش که بیشترین حجم اعدام رو در جهان داره و همچنین شهروندان ایرانی برای چیزهای ساده‌ای نظیر عدم توجه به حجاب اجباری در زندان به سر میبرن و جریمه‌های سنگین میشن. اما در برنامه امروز که روز سوم هستش اتفاق دیگر افتاده که شاید اتفاق مهمی باشه. دیدار یکی از نمایندگان بخش خاورمیانه وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا با متحسنین بوده. جزئیات بیشتری داشته این دیدار. من خواهش می‌کنم از سیامک آرام به من بگه که دیدارتون امروز دقیقاً با نماینده بخش یکی از نمایندگان بخش وزارت خاورمیانه وزارت خارجه دقیقاً چه جزئیاتی داشته؟ جلسه مفصلی بود، تقریباً 1 ساعت به طول انجامید. کاملاً اطلاع دارن که ما چرا اینجا هستیم. هدف ما هم این بود که این ساختمون در جریان باشن. نامه‌ای رو در واقع در اختیارشون قرار دادیم و این وعده رو دادن که در اختیار وزیر امور خارجه آمریکا قرار بگیره و همین نکاتی که ما در این 3 شبانه روز حضورمون اینجا اعلام کردیم رو در اون نامه هم اعلام کردیم. مسائل حقوق بشری، دغدغه‌هایی که وجود داره، اساساً جنایات جمهوری اسلامی، اینها چیزایی نیستش که بتونه در واقع نسبت بهش مماشات بشه. این نگرانی ها رو مطرح کردیم، اونها هم همه اینها رو با در واقع به گرمی شنیدن و پذیرفتن که اون نامه رو در اختیار مقامات قرار بدن. از طرفی هم در واقع ما امروز این تحسن رو روز پایانیش خواهد بود. تمام هدف ما این بود که این صدا در داخل این ساختمون شنیده بشه، اگرچه همچنان فکر می‌کنم ایرانی‌ها در سراسر دنیا به این فعالیت‌ها اعتراضشون ادامه میدن، اما ما فکر می‌کنیم یک گام مهم بود که مطمئن بشیم که فقط از طریق ایمیل ها مجازی و سوشال مدیا نیستش و به صورت حضوری هم فیزیکی این پیام انتقال داده میشه. اشاره به نامه‌ای کردید که شما به دست یک نماینده وزارت خارجه آمریکا دادید. میتونم بپرسم جزئیات خواسته شما در این نامه چی بوده؟ یکی از مواردی که این نگرانی حقوق بشری رو کامل بهش اشاره کردیم، نامه را ما منتشر خواهیم کرد. یکی از پیشنهادات ما هم کانال ارتباطی مشخص با دیاسپورا و مخالفین جمهوری اسلامی هست. به نظر میاد که احتیاج هستش که این نظرات، فیدبک ها، بازخوردهای دقیق و درستی از تحولات داخل ایران و داینامیک سیاسی که داخل و خارج اتفاق میفته رو در جریان باشن. ممنونم. برنامه امروز در 3مین روز پس از دیدار یک نماینده بخش خاورمیانه وزارت خارجه ایالات متحده آمریکا و دریافت این نامه به قول مصادقت و بررسی این نامه توسط وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا از محصول این تحسن در اینجا هستش. ممنونم از تو. خبرنگارمون اردوان روزبه از مقابل این تحسن در واشنگتن دی سی روبروی وزارت خارجه آمریکا. دفتر نخست وزیری اسرائیل در واکنش به گزارش اخیر نیویورک تایمز در ارتباط با توقف برنامه اسرائیل توسط آمریکا برای حمله زودهنگام به ایران نوشته با اقدامات پنهان و آشکار اسرائیل برنامه هسته ایران 10 دهه به تأخیر افتاده. در همین حال جروسلم پست نوشته اسرائیل دست کم از اوایل پاییز تا به حال چند بار به طور جدی جزئیات برنامه حمله به تأسیسات اتمی جمهوری اسلامی رو بررسی کرده. همزمان بنی گانتز عضو پیشین کابینه جنگ اسرائیل در حساب اکسش نوشته تهران در تعویق انداختن امور به گفته او استاد و از نظر گانتز اسرائیل باید توانایی هسته ایران رو حذف کنه. آقای گانتز با تاکید بر هماهنگی نزدیک با آمریکا برای هدف قرار دادن تأسیسات هسته ایران خواهان تغییر در خاورمیانه شده. منشه امیر کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم به ما پیوسته. آقای امیر، به نظر میاد اسرائیلی‌ها در موقعیت بسیار پیچیده هستند. آیا فکر می‌کنید دولت آقای نتانیاهو کلافه است از این مذاکرات با آمریکا و امید داشت که شاید به جای مذاکره با اقدام نظامی برنامه هسته‌ای را متوقف بشه؟ کاملا شما حق دارید.
اسرائیل مرتب خودش را آماده میکنه برای حمله، منتها در دولت آقای بایدن با کلمه دونت روبرو بود و الان دونت رو ما از زبان آقای ترامپ هم میشنویم که ایشون میگوید که 2 ماه به ما وقت بدید که ما ببینیم که آیا حکومت ایران حاضر به گفتگو هست، آیا حکومت ایران حاضر هست صرف نظر بکنه و دست برداره. و نگرانی ها در اسرائیل بسیار زیاده. این باور و این ارزیابی شنیده شده که اونهایی که در دولت کنونی آقای ترامپ مسئول مذاکره با حکومت اسلامی ایران هستند اون تجربیات دیپلماتیک لازم رو ندارن. این اعتقاد در اسرائیل شنیده شد که چطور فردی مثل استیو ویتکوف که هیچ سابقه دیپلماسی نداشته الان 3 مأموریت بزرگ و حیاتی داره: مأموریت بین روسیه و اوکراین، مأموریت بین اسرائیل و حکومت اسلامی ایران و مذاکرات اتمی با حکومت ایران و مأموریت در رابطه با غزه و امکان آزادی گروگانها. و چرا ما این همه ضد و نقیض میشنویم از دولت آقای بایدن؟ و این در حالی است که در داخل اسرائیل هم آقای نتانیاهو مورد فشار و انتقاد قرار داره. آنچه که آقای نتانیاهو امروز بیان کرد که ما قاطع هستیم، ما تلاش کردیم، ما در ردیف اول قرار داریم، ما پیشگام هستیم در مبارزه با توان اتمی حکومت ایران، پاسخی به نفتالی بنت بود. نفتالی بنت که مدت 6 ماه نخست وزیر اسرائیل بود، بعد کابینه فرو پاشید و ایشون الان دوباره میخواهد که وارد صحنه سیاسی بشه و نفتالی بنت بود که این جمله رو ترویج داد و گفت سر مار در تهران و سر مار رو باید کوبید. و آقای نتانیاهو در پاسخ میگوید که من از 10 سال پیش و به درستی میگوید که من از 10-15 سال پیش علیه برنامه اتمی حکومت ایران هشدار داده بودم و الان هم در پیشگامم در خط مقدم جبهه قرار دارم در این مبارزه، ولی دست اسرائیل در حال حاضر بسته است و اسرائیل نگرانه که بهترین موقعیتی که الان وجود داره از دست بره و این نگرانی هست که حکومت ایران با خودکاری و نیرنگبازی بتونه مذاکرات رو کش بده و به یک توافق جزئی با ایالات متحده برسه و این در حالی که هدف اسرائیل و عقیده نهاییش این است که به کلی تأسیسات اتمی باید برچیده بشه. تعداد چهرهایی که مخالف مداخلات نظامی آمریکا در جهان هستند در دولت آقای ترامپ کم نیست، از جمله جی دی ونس معاون او. ولی در این حال میدونیم که آقای نتانیاهو به طور خاص، اسرائیل به طور کلان نفوذ دارند روی تصمیمات دولت آمریکا. آیا فکر میکنید که او میتونه در این شرایط پیچیده مانور بده و اگر اون توافقی که اسرائیل به دنبالش هست حاصل نشه ترامپ رو متقاعد بکنه برای یک حمله نظامی؟ ببینید هر اندازه هم که آقای نتانیاهو در دولت آمریکا نفوذ داشته باشه، همون گونه که شما به درستی اشاره کردید، 2 جبهه متفاوت رو در روی هم ایستادن و آقای ترامپ هم به نخ و به میز به نل و به چیز میزنه و تصمیم نهایی نگرفته و قاطعانه میخواهد که مذاکرات رو ادامه بده تا لحظه‌ای که معتقد بشه که فایده ای نداره، حکومت ایران گذشت نمیکنه، میخواد وقت گذرانی بکنه. ولی خبر دیگری که به نظر من بسیار مورد اهمیت هست این است که امروز هم 6 هواپیمای عظیم باری نظامی ایالات متحده در فرودگاه نواتین به زمین نشست و اسلحه و مهمات و موشک‌های بسیار پیشرفته‌ای رو به اسرائیل آورد. اگر من اسرار نظامی رو فاش نکنم، در هفته‌های اخیر دست کم 23 پرواز انجام شده و 23 بار اسلحه تخلیه کردن در اسرائیل که این 6 تا هم بهش اضافه بکنید میشه 29 تا و این از یک سو باعث دلگرمی بسیار
اسرائیل هست و از سوی دیگر دولت منتظره که چراغ سبز رو از آقای ترامپ بگیره و این حمله رو انجام بده. به ویژه آنچه که برای اسرائیل مهمه دو نکته است. یکی این که شیوه هایی رو جستجو بکنن که در کنار حمله نظامی و به موازات اون اقداماتی در داخل ایران صورت بگیره که زمینه رو برای خیزش مردمی و برای برانداختن رژیم فراهم بکنه و در عین حال با توجه به اینکه اسرائیل عقیده داره که برخی تأسیسات زیرزمینی هستش که ویران کردن اونها کار دشواری هست، الان داره گروه افراد کماندو رو، تکاوران رو آموزش میده، مثلا در مورد فردو و بعضی جاهای دیگر، و اون انبارهای زیرزمینی موشکی و انبارهای زیرزمینی تولید موشک و غیره، اینها رو از طریق تکاوران نظامی منهدم بکنه. آنچه که اسرائیل بسیار نیاز داره از یکی چراغ سبز دولت آقای ترامپ هست، دوم این که ایالات متحده تعهد بده به اسرائیل که اگر زد و مورد حمله متقابل حکومت ایران قرار گرفت، ایالات متحده فعالانه از اسرائیل دفاع بکنه و در خنثی کردن حملات حکومت ایران با اسرائیل شریک باشه. این بسیار از نظر اسرائیل مهمه، ولی هیچ چیز هنوز مشخص نیست و اسرائیلی ها در نگرانی و در انتظارند که چراغ سبزی بهشون نشون داده بشه و یا حداقل اینکه دولت آقای ترامپ بگوید که ما ناامید شدیم از مذاکرات سیاسی با حکومت ایران، نتیجه‌ای نگرفتیم و تفنگی که هفتیری که الان روی میز هست باید به کار بیفته. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم. وزیر خارجه جمهوری اسلامی ساعتی پیش در دیدار با رئیس جمهوری روسیه نامه علی خامنه‌ای را به ولادیمیر پوتین تحویل داد. عباس عراقچی پیش از دیدار با پوتین گفته ایران در حوزه سیاست خارجی رایزنی‌های نزدیک با روسیه و چین داشته و این مشورت‌ها به خصوص در موضوع پرونده هسته‌ای ادامه داره. عباس عراقچی همینطور گفته توافق جامع راهبردی ایران و روسیه مهمترین جلوه همکاری میان دو کشوره. این در حالی که همزمان تمیم بن حمد آل ثانی امیر قطر هم به روسیه سفر کرده، سفری که از سوی کرملین بسیار مهم توصیف شده. هدف از این سفر خب چند تا هدف مختلف هست. این یک سفری بود که از قبل تنظیم شده برای ارائه پیام مکتوب مقام معظم رهبری به رئیس جمهور روسیه و در عین حال خب مصادف شد با تحولات اخیر و مذاکرات غیر مستقیمی که صورت گرفت. ما همیشه در بحث هسته‌ای با دوستان خودمون در روسیه مشورت‌های نزدیک داشتیم از گذشته تا الان و همواره هم با روسیه هم با چین از نزدیک صحبت کردیم، تبادل نظر کردیم، مواضعمون رو سعی کردیم که تنظیم بکنیم و الان هم فرصت مناسبی هست که این کار با مقامات روسیه صورت بگیره. رجب سفروف مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه از مسکو و شکریا برادوس پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن به ما پیوستند. خانم برادوس، با شما شروع می‌کنم. تعداد سفرهای منطقه بسیار زیاد شده، از وزیر دفاع عربستان سعودی در تهران گرفته تا وزیر خارجه ایران در روسیه. به نظر میرسه که این مذاکرات هرچند شاید مستقیم و غیر مستقیم بین ایران و آمریکا است، اما طرف‌های ذی‌نفع زیاد هستند در منطقه. به نظر شما روسیه الان کجا ایستاده؟ به نظر من نه تنها سفرهای منطقه‌ای زیاد شده، حتی تحلیل رویدادهایی که در سطح جهانی هست بسیار پیچیده تر شده. بعد از 7 اکتبر ما این تغییرات رو می‌بینیم که واقعا قبل از 7 اکتبر خب یک چارچوبی بود در سطح امنیت بین‌الملل، چه روابط بین‌الملل بیشتر ما در اون چارچوب میتونستیم راحت‌تر تحلیل کنیم، ولی الان چیزی که اتفاق افتاده با پیچیدگی یا کیاسی که به نظر من در سطح جهانی وجود داره، چه در جنگ اوکراین، روابط آمریکا با روسیه، موضوعات
اروپا با آمریکا و تمام موضوعات منطقه خاورمیانه باعث شده که تحلیل کردن بر حسب اون داده‌هایی که هر روز تغییر میکنه بسیار سخت‌تر شده باشه و اون نظم جهانی و نظمی که در تحلیل‌ها وجود داره ممکنه خیلی سخت باشه که بشه کنترلش کرد. ولی چیزی که الان شاهدش هستیم برای روسیه‌ای که بعد از ورود به جنگ سوریه بود که تونسته بود دوباره قدرتش رو در خاورمیانه بیشتر کنه، با اینکه تمام قدرتش رو گذاشت که اسد رو در قدرت نگه داره، با شکست اسد در سوریه به نظر من بزرگترین شکست نه تنها برای جمهوری اسلامی بوده که بارها در موردش صحبت کردیم، الان برای خود روسیه هم شکست بزرگی بوده و الان جمهوری اسلامی با عنوان حامی روسیه چه باعث روسیه برگرده به خاورمیانه و چه اینکه منافع روسیه رو هم حفظ کرده با گروه‌های حتی شبه نظامیش در منطقه، الان کشوریه که جمهوری اسلامی تمام تومرهاش و بارهاش در موردش توضیح دادیم در سبد روسیه گذاشته و الان با این نامه‌نگاری که خامنه‌ای کرده برای روسیه میخواد توضیح بده برای روس‌ها این چراغ سبزی که خامنه‌ای به آمریکا داده و میخواد وارد مذاکرات بشه با در نظر گرفتن منافع روسیه است و نمیخواد روسیه رو دلخور کنه یا رنجیده بشه از این سیاست هایی که جمهوری اسلامی مجبور نزدیک بشه به توافقاتی که بخواد انجام بده با آمریکا و بر حسب همینه که سفرها داره انجام میشه. ولی خب گفتید قطر هم سفر کرده به روسیه با در نظر گرفتنش با روابطش با کشور عربی هم داره سیاست خارجیشو تنظیم میکنه و همین که همین توافقی هم که الان جمهوری اسلامی با روسیه اگه بخوام نمونهشو بگیم که منافع روسیه اولویت داره و روسیه به کمک جمهوری اسلامی نخواهد اومد اگر جنگی صورت بگیره، اون توافقی که پزشکیان با پوتین امضا کرده یکی از خیلی از نکات خیلی بولد و خیلی قویش و خیلی آشکاراش اینه که میگه اگر بیاد یکی از کشورهای متخاصم به یکی از این کشورها روسیه و ایران حمله کنه، طرف مقابل به کشور متخاصم کمک نکنه. یعنی کاملا توضیح میده که جمهوری اسلامی ایران اگه شما مورد حمله قرار بدید به این شما روسیه به کمک شما نخواهد آمد، ولی در آینده اگر حتی رژیمی در ایران چنج بشه تغییر کنه، اون رژیم هم حق نداره که اگر حمله به روسیه بشه که بخواد به کمک اون گروه ها بیاد و اینجا کلا نشون میده که روسیه کجای این سیاست قرار گرفته و جمهوری اسلامی در چه تعییناتی قرار گرفته تا روسیه و حتی چین رو که بارها در موردش وزیر خارجه ایران اراغچی میگه که ما روسیه و چین رو حتما از تمام موضوعات به اطلاعشون میرسونیم و این نشون میده که اینها میخوان روسیه و چین متفاوت از برجام که نیستن در این مذاکرات حمایت کنند هر قدمی که جمهوری اسلامی داره برمی‌داره. آقای سفروف، به نظر شما یک توافق احتمالی بین ایران و آمریکا آیا به نفع روسیه است یا به ضررش؟ و الان در این مذاکرات فکر میکنید که روس‌ها آیا طرف ایرانی رو تشویق خواهند کرد که به خواسته‌های آمریکا تن بده؟ ببینید، خیلی ها در ایران و در جامعه جهانی و این عقیده هستند که هر گونه توافقاتی که بین ایران و ایالات آمریکا رخ بپیونده به نفع روسیه نیست و برعکس روسیه تمامی تلاشش میکنه که این هماهنگی ها با غرب، دنیای غرب و سربری آمریکا انجام نشه. این کاملا اشتباهه. الان هم در صحبت خیلی هم کارشناس محترم گفته میشد که روسیه یه خوردی نگرانی ها داره و این نگرانی ها را به طرف ایرانی گفته. ببینید، هدف اصلی امریکا این است که ایران را از مسیری حرکت و نزدیک شدن به روسیه و چین منحرف بکنه. این را تنها گزینه‌هایی که روی میز گذاشتن و اینور و اونوری که الان دارن همه اتفاقا من خیلی تعجب بکنم چرا با این خوشنودی و تبسم و لبخند و یک خوشحالی دوستان منتظری اون هستن که کی اسرائیل یا آمریکا حمله نظامی میکنه به ایران. اینقدر از این خوششون میاد که اصلا نمیتونن احساسات خودشون رو پنهان بکنن. این یک وحشانیتی است، این یک فاجعه انسانی است. ما در مثال عملیات ویژه نظامی در اوکراین داریم این فاجعه را داریم هر روز داریم لمس میکنیم میبینیم. برای همین هم اگر این امکان را امریکا میداشت پیها این گزینه را استفاده میکرد. آقای ترامپ استاد بلف است، اونی که میگه که من ناوگان‌های خودم را به خلیج فارس بردم، هواپیماهای خودم را اونجا گذاشتم، الان امروز و فردا ددلاین هم انجام میشه. این یک نوع مناوری روانی هست که روی روانی مردم بیشتر تاثیرگذار باشه.
ولی یه چیزی کلیدی رو برای شما میگم که شنوندگان و بینندگان خیلی خوب و مهربان برنامه شما در جریان باشند که روسیه همیشه سعی میکرد که روابط امریکا و ایران روابط نرمال باشه، روابط خوب باشه. اصلا غیر انتظاری، غیر نرمال است که این دو کشور خیلی بزرگ در ظرف خیلی سالهای زیاد ارتباط خوب و اصلا رابطه خوبی با هم ندارن. از این قبل از همه روسیه زیان میبینه. ببینید وقتی که روابط ما با غرب خوب بود، از آن که ما با شرکت‌های ایرانی همکاری میکردیم باعث فشار غرب قرار میگرفتیم و از خاطر اون که با زیر چتر فشار غرب نریم، در خیلی حالت شرکت‌های روسی از همکاری با شرکت‌های یا که سازمان‌های ایرانی خودداری میکردن، یعنی تا اندازه نگران بودن. اگر این تحریم‌ها رو برداشتن و روابط با آمریکا خوب می بود یا با غرب خوب می بود، شرکت‌های روسی و روسیه خیلی راحت‌تر در همون موضوع همکاری‌های خودشون ادامه میدادن. بنابراین از این نکته خیلی مهمه که این روابط هر چه زودتر برقرار بشه و روسیه این را به ایران هدایت بکنه که تا جایی که امکان داره مسئله به تفاهم دست نزدیک شدن و رسیدن به یک نقطه مشترک در رابطه با آن که امنیت منطقه، امنیت جهانی تامین بشه، چون کشور ایران یک کشوری هست که اصلا گزینه نظامی را نمیشه روی اون گذاشت. این داستانها را باید فراموش کرد. اسرائیل اصلا کوچکترین امکان را نداره که خودش بیاد کاری را علیه جمهوری اسلامی ایران انجام بده. اینو میتونه تنها آمریکا انجام بده، ولی آمریکا میتونه به تحصیلات ایران یک تاثیر بگذاره، ضربه بزنه، میتونه در سطح 20%، 30% اون رو نابود بکنه، ولی اون که اصلا نابود نمیشه. این کشور خودش رو جمع و جور میکنه و کار میکنه که دیگه امریکا نمیدونه از اون چجوری فرار بکنه، چجوری بیرون بیاد. این داره بازداری میکنه امریکا را، نه آنکه آقای ترامپ یک شخص صلح دوست و صلح پروری هست، میخواد که دنیا را و جامعه جهانی را خوش امن و امنیت رو تامین بکنه. برای این ما در روسیه البته یک شریکی راهبردی خودمون را ایران حساب بکنیم. بنابراین خیلی میخوایم که هر چه زودتر ایران و چرخی همکاری‌های بین‌المللی وارد بشه. از این ما هم راحت میشیم و همکاری‌های ما بیشتر میشه و وضع امنیت در منطقه و در جهان خوبتر میشه. خانم برادوس، همزمان با سفر عراقچی به مسکو، امیر قطر هم در کرملین با آقای پوتین داره دیدار میکنه، کشوری که میزبان بزرگترین پایگاه نظامی آمریکا در منطقه است. این سفر رو زمانبندیش رو تصادفی میبینید یا به نظرتون معنایی داره؟ اجازه بدید در مورد سخنان مهمونتون اول نظرمو بگم، چون به نظر من شما بیشتر از سخنگوی کاخ کرملین رو دعوت کردید تا یه تحلیلگر سیاسی. از نکته اول سخنانش شروع کنم که میگن اونایی که لبخند میزنن و آماده حمله اسرائیل به ایران هستن، فکر کنم کسایی که خانواده‌هاشون در ایران زندگی میکنن، امثال مثل ما که خانواده‌هاشون هنوز ایران زندگی میکنن و تو وطن خودشون هستن، بیشتر نگران هستن این تو اون جنگ میخواد بر سر کدومی که از خانواده‌های ما خراب بشه. مطمئنا نگران هستیم، ولی کسی که باعث شده الان در این موقعیت هستیم در مورد جنگ صحبت میکنیم و تحلیل میکنیم، نه احساسات رو به کار میبریم، همین جمهوری اسلامی هستن که مهمانتان در کاخ کرملین ازش دفاع کرده. دومین مورد، مهمانتان میگن که روسیه خواهان روابط آمریکا و با ایران هست، که به نظر من اگر این رو از نظر استراتژی و از نظر منافع یک کشور در نظر بگیریم، ایشون علیه منافع روسیه هم دارن حرف میزنن، چون هیچ کشور عاقلی نمیخواد که دشمنش با دشمنش دوست باشه. یعنی نرماله که روسیه نخواد جمهوری اسلامی به آمریکا نزدیک بشه. این ساده ترین درس استراتژیه که شما در رقابت‌های جهانی و منطقه‌ای میتونید استفاده کنید و نذاری جمهوری اسلامی به آمریکا نزدیک بشه. و یکی از سیاست‌های روسیه است انجام میده و به نوعی سیاستیه که هر کشوری بخواد با دشمنش رقابت کنه یا با رقیبش این کارو انجام میده. و از نظر اینکه روسیه خواهان جنگ با شروع جنگ علیه جمهوری اسلامی نیست، موافقم. بله، روسیه نمیخواد جنگی علیه
علیه جمهوری اسلامی اتفاق بیفته، به خاطر اینکه میدونه نمیخواد کمک کنه به جمهوری اسلامی. فعلا جمهوری اسلامی یکی از منابعی که استفاده میشه برای جنگ روسیه علیه اوکراین و اگر جمهوری اسلامی روسیه میدونه اگر جنگ علیه جمهوری اسلامی شروع بشه و با این اوضاعی که خود خامنه‌ای و رژیمش در تهران دارن ممکنه تغییر رژیم حتی صورت بگیره و قدرت خامنه‌ای و قدرت رژیمش به سرکوب این رژیم کمک کنه این جنگ، و این باعث میشه که قدرتی در تهران به قدرت خواهد رسید که مطمئناً اون همپیمانی و اون یاری که خامنه‌ای و نظامش برای روسیه و پوتین دارن هیچ وقت چنین قدرتی رو در ایران نخواهد داد روسیه. برای همین هم هست که موافق هیچ جنگی نیست که با ایران شروع بشه. متأسفانه دوستان میگن که وقت تموم شده، وگرنه برای جواب سوال شما که قطر چرا این وضعیت مهم شده میتونیم در برنامه‌های بعدی در موردش صحبت کنیم. حتما دوست داشتم این بحث رو بیشتر ادامه بدیم، ولی متاسفانه به پایان این بخش از گفتگو میرسیم. رجب سفروف مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه از مسکو و شکریا بردوس پژوهشگر امنیت بین‌الملل و سیاست خارجی از واشنگتن، ممنونم از هر دوی شما. واشنگتن پست میگه دولت ترامپ در حال بررسی کاهش حضور نظامی آمریکا در سوریه است. این گزارش نوشته در حالی که متحدان اروپایی و منطقه‌ای از دولت جدید سوریه به رهبری احمد الشر حمایت می‌کنند، اما دولت ترامپ در حال بررسی توانمندی این دولت تا در صورت امکان حضور نظامیش رو در سوریه و محدودیت‌های اعمال شده بر کمک‌های بشردوستانه به سوریه رو کاهش بده. کاخ سفید پیشتر فهرستی از خواسته‌هاش برای اعتمادسازی به دولت سوریه رو ارائه داده. بریم سراغ آرش علی خبرنگارمون در کنگره. آرش، اول درباره نکات مهم این گزارش واشنگتن پست بگو. خب نکته اولیش این است که آقای ترامپ مدت هاست که میخواهد نیروهای آمریکایی را در سوریه یا به طور کل خارج بکند یا کم بکند. در دوره اولش هم واشنگتن پست میگه 3 بار اقدام کرد، هر 3 بار فرماندهان ارشد تصمیم آقای ترامپ رو در دقیقه 90 تغییر دادن. آقای ترامپ موقعی هم که انتخاب شد در مارالاگو کنفرانس خبری داد، حدود 1.5 ساعت فکر می‌کنم اون موقع طول کشید و اونجا صحبت کرد راجع به که چگونه ترکیه سوریه رو گرفته. ایشون میگوید که رجب طیب اردوغان که رفیق آقای ترامپ هست کاری کرده که هیچ کس در 2000 سال اخیر انجام نداده است. از گروه هیئت تحریر شام همین آقای اشعر یا محمد الجولانی یا گروهش حمایت کرده است. در عرض 11 روز حکومت اسد رو سرنگون کردن و آقای ترامپ اعتقاد دارد که الان حکومت تحریر شام در واقع دست نشانده ترک هاست. همیشه هم میگوید در کنفرانس های خبریش که الان ترکیه است که سوریه رو کنترل میکند. نکته بعدی این است که وقتی این اتفاق افتاده بود و هیئت تحریر شام پیشروی میکرد، خیلی از این افرادی که در حالا اگه بگیم کابینه موقت، کابینه جنگ در سوریه در هیئت تحریر شام هستن، اینا همه سابقه حضور، بعضیشون در القاعده رو دارن، بعضیشون فرماندهان ارشد خلافت اسلامی داعش بودن، افرادی بودن که مدت‌ها در کار کشتن مردم، نیروهای آمریکایی مدت‌ها حملات علیه نیروهای ائتلاف در عراق، در سوریه دست داشتن در این داستان‌ها. و از وقتی که آقای الجولانی در سوریه حکومت رو به دست گرفته است، نکته دیگری هم که واشنگتن پست اشاره می‌کند این است که حرف‌های بسیار زیبایی میزنند. آقای الجولانی مثل غربی‌ها شروع کرد لباس پوشیدن و کت و شلوار و کراوات و خیلی سریع یاد گرفت که با خبرنگاران صحبت بکند، اما در عمل آمریکایی‌ها میگویند مشاهده می‌کنند که همون اتفاقاتی که در خلافت اسلامی افتاد یا در زیر برخی از این گروه‌های نظامی که نزدیک به القاعده هستند، از جمله کشتن مسیحیان، کشتن و تضییع حقوق بقیه اقلیت‌های مذهبی، همون مدلی که در عراق هم اتفاق افتاده بود در مورد یزیدی‌ها الان در سوریه اتفاق می‌افتد. و واشنگتن پست میگه همه اینا باعث شده است که آقای ترامپ هنوز تصمیم نهاییش رو نگیرد. اینجا در کنگره آمریکا هم سناتور جیم ریش، رئیس کمیته روابط خارجی آمریکا، به خبرنگار واشنگتن پست گفته است هیچ عجله‌ای وجود ندارد برای دولت آمریکا. فعلا دارن ملاحظه میکنن، دارن نگاه میکنن ببینن دولت سوریه چه کارهایی انجام میدهد، اما در این حال اروپایی‌ها به نظر میاد خیلی عجله دارن که هرچه زودتر این داستان و بودن هیئت تحریر شام بر مسند قدرت در سوریه رو به عنوان یک نوع پیروزی برای خودشون قلمداد کنن. ممنونم از تو آرش علی خبرنگارمون در کنگره. این یک خبر فوری است.
خب در این لحظات پایانی برنامه خبری فوری داریم. باراک راوید خبرنگار سرشناس اسرائیلی گفته که حماس به پیشنهاد اسرائیل پاسخ داده و گفته آماده ایم همه گروگانها رو در ازای آزادی زندانیان و پایان جنگ آزاد کنیم. این خبری است که لحظات پیش آمده که حماس به پیشنهاد اسرائیل پاسخ داده. اجازه بدید برنامه رو با همین خبر تموم بکنیم. این برنامه رو کمی دیرتر میتونید در یوتیوب ایران اینترنشنال دوباره ببینید. ممنون از همراهیتون. تا دقایق دیگه در بخش دوم 24 همراه شما خواهم بود.